اینا حالا میگن ما میگن ایمان به قدر دارای 4 رکن اساسی است. وقتی که شما به تقدیر ایمان می داشته باشین 4 رکن اساسی رو باید بفهمین. ایمان تو در تقدیر خوب میشه. اول چی است؟ اولش است که ایمان داشته باشی به علم شامل الله، که الله عالم است، عالم الغیب است. علم الله مثل علم بشر نیست. به علم شامل الله باید ایمان داشته باشی. این رکن اول است. فهمیدین؟ از این خاطر شما که آیات قرآن میخواین هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغیب والشهاده. بنان الله عالم الغیب است. اول چیزی که در تقدیر بر تو مهم است که الله عالم الغیب است. چه قسم عالم الغیب است؟ مثلا ما و شما یک حادثه میشه، یک نفر امکانات زیاد داره اما حادثه را مثلا عمل فکر کو در پل باغمومی یک حادثه قتل صورت گرفت. صحیح است؟ در پل باغمومی یک حادثه قتل صورت گرفت. یا گمش که از قتل تیر میشیم، در پل باغمومی عمل یک عروسی است. در پل باغمومی یک عروسی است، یک چند نفر جمع شدن نکاح بسته کردن و همونجا نکاح را بسته میکردن و گفتن که ما اینمی که عمل نکاح خالد جان کت خالد جان در پل باغمومی است. صحیح است؟ کسایی که امکانات خوب دارن و کارت برشان رفته و همون نکاح را همون لحظه به چشم خود میبینه. کسایی که امکانات ما را نداره، پیسه کارت داره، پلو و رفتن پلو خوردن و ما و شما به کارت بوش بر ما میرسه. میگه والا صاحب توی فلانی بود در فلانی جای، شما خبر شدین؟ والا صاحب ما خبر شدیم. یک کسی دیگه است از امی عروسی آلف خبر نداره، این یک ماه بعد خبر میشه که عروسی کرد. سه شد نه؟ فهمیدید مثلا ما مادر اولادا خبر نشه که بین ما و شما باشه، ما عروسی دومی کردم. صحیح شد نه؟ کسایی که در عروسی خود خبر کردن که همون لحظه چی شدن؟ خبر شدن. پس اونا امکاناتی داشتن، همون لحظه خبر شدن. کسای دیگه بودن که پسان خبر شدن. شما مثلا در درس آمدیم والا استاد خبر شدیم که عروسی که میشه، بگم اینه شما چی شدین؟ یک هفته بعد علمتان رسید که ما نکاح دومی کردیم. او کسایی که مثلا در ولایات هستن، او که بعد از اینکه سیدی جور شد خبر شدن که استاد دایی چی کردن؟ عروسی کردن و سیدی ها پیش از اونها رسید و یک هفته بعد خبر شدن. کسایی که در فرانسه و آلمان و کانادا و استرالیا است و که در اینترنتی مواد انداختیم باز وا خبر شدن که این استاد دایی چی کردن؟ عروسی. پس 4 نفر 4 قسم خبر شد. به اساس چی؟ به اساس علم خود. آل ای خو بشر هستن. علم خالق متعال چطور است؟ علم خالق متعال پیش از اینکه استاد دایی ازدواج بکنه، الله متعال او را میفهمه که در اینی وقت استاد دایی چی میکنه؟ ازدواج دومی میکنه. پس ما و شما در مسئله قضا و قدر باید به علم غیب الهی تسلیم باشیم که او حادثه ای را که بعد از او که میشه ما و تو میفهمیم، الله پیش از او که او حادثه شوه او را میفهمه. چرا الله میفهمه ما نمیفهمیم؟ به خاطر از الله میفهمه قبل از او که او عالم الغیب است. و چرا ما بعد از او میفهمیم؟ چرا که ما عالم الغیب نیستیم. ما و شما تنها عالم چی هستیم که حادثه را باز میبینیم. رکن دوم تقدیر چی است؟ رکن دوم این است که الایمان بان الله كتب في اللوح المحفوظ كل شيء. باید به این ایمان داشته باشی که الله سبحانه و تعالی به اساس علم غیب خود، به اساس قدرت خود، که امام احمد ابن حنبل گفت که تقدیر چی است؟ قدرت الله است. به اساس علم غیب خود و به اساس قدرت خود کل چیزی را در چی نوشته کردن؟ در لوح محفوظ نوشته کردن. بس چطور فهمید که یارا نوشته کرد؟ چون عالم الغیب است، چون قادر است. ما چرا نمیتونیم درباره آینده ها نوشته بکنیم؟ به خاطر از اینکه ما عالم الغیب نیستیم. از همین خاطر کسایی فالبینایی که مردم فالبینی میکنن یا کافر میشن. چرا کافر میشن؟ به خاطر از که او علم غیب ادعا میکنه. میگه من دسته که من فالت ببینم. صحیح شد نه؟ بنابراین او که فال میبینه، این به خاطر که ادعای علم غیب کرد این کافر شد. و او کسی که پیش فالبین شد او چرا کافر میشه؟ به خاطر از که این در علم غیبی که ادعا کرده تصدیق میکنه.
ایمان اقرار به زبان است و تصدیق به قلب است. این ورش گفت راست میگه والا صاحب، میگه گپایی که تو گفتی ها این بسیار گپایت خوبش مثلا چقدر خوبش گفتی. برات میگه در بین دو جمعه میموری. کلگی در بین دو جمعه میموره. توی هم در بین دو عید است. خدا توی کلگی در بین دو عید است. ها یگان وقت سرتان در خانه تان یگان سختی میاد، دلبدی سرت میاد. کلگی شرایط افغانستان خراب است. این سر که برای خانه که میری دلت بد میشه، گرد و خاک زیاد است. این حال چی است؟ او ادعای علم غیب میکنه و این نفر رو تایید میکنه. خب رکن دوم چی است که باید ایمان داشته باشی که الله سبحانه و تعالی همه چیز نوشته کرده. در کجا نوشته کرده؟ در لوح محفوظ نوشته کرده، بر اساس اون علم خود و قدرت خود. این حال این رکن دوم است. فهمیدی یا نه؟ از این خاطر امام مسلم روایت میکنه در حدیث صحیح، امام مسلم با روایت صحیح روایت میکنه از کی؟ عن عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنهما قال سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول كتب الله مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض ب50,000 سنه. میگه مقادیر تقدیر مخلوقات نوشته کرده پیش از اینکه مخلوقات خلق بکنه 50,000 سال قبل او را کلش نوشته کرده. به اساس چی نوشته کرده؟ به اساس علم خود و به اساس قدرت خود. در کجا نوشته کرده؟ در لوح محفوظ. فهمیدی یا نه؟ خب دیگر رکن سوم چی است؟ الایمان بمشیت الله الشامله و قدرته النافذه. به مشیت الله و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. پس آنچه که شما میکنین او بدون مشیت الله نیست. من مثلا آب می نوشم، اینمی نوشیدن آب به مشیت الله هست یا نیست؟ چرا هست نوشیدن آب ما به مشیت الله؟ به خاطر که الله مشیت الله ای بوده که برای من قدرت داده، قدرت نوشیدنه. چرا اگه الله نمیخواست که من بنوشم سر من چی را قطع میکرد؟ قوت نوشیدن دانم بسته می بود، هر قدر کوشش میگم نوشیدن نمیتونم. بنان وقتی که من آب اگرچه به اراده خود می نوشم لکن بدون مشیت الهی نیست، چون الله برای من دان داده. وقتی که ما آب این آب کی خلق کرده؟ الله خلق کرده. بنان وقتی که من آب می نوشم او به مشیت الله هست. ولو شاء و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین، سوره تکویر آیت 29. خب رکن چهارم چی است؟ الایمان بان الله خالق کل شیء. انسانی که به قضا و قدر ایمان داره میگه خلق همه چیز کی خلق کرده؟ الله خلق کرده. حتی اینمی که ما اوتر قدرت میده که آب بنوشیم اینمی هم مخلوقی کی است؟ الله هست. الله اینمی قدرت برای ما اوتر داده که آب بنوشیم. من که گپ میزنم اینمی گپ زدن من الله برای من قدرت داده که گپ بزنم. اینمی که زبان برای من خلق کرده الله خلق کرده. اینی چهار رکن اساسی چی هستن؟ خب آن میگن درباره قدر ما و شما چی بکنیم؟ عقل میگه درباره چی هستن؟ میگه علامه ابن حجر عسقلانی رحمه الله تعالی میگه که سبیل المعرفت فی هذا الباب التوقیف من الكتاب و السنه. تو اگه میخوایی در مسئله قضا و قدر علم داشته باشی توقف بکن با آنچه که در قرآن و سنت است. اضافه مسائل عقلی و دلایل عقلی بگه پارد اینجا چی؟ اینه داخل نکن.